اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قل اعوذ برب الناس. ای پیامبر بگو به پروردگار مردم پناه میبرم. ملک الناس. فرمانروای مردم. اله الناس. معبود مردم. من شر الوسواس الخناس. از شر شیطان وسوسه‌گر که به هنگام ذکر الله پنهان می‌گردد. الذي يوسوس في صدور الناس. همان که در دلهای مردم وسوسه می‌کند. من الجنة والناس. از جنیان باشد و یا از آدمیان.